امروز هم با شما این با قسمت سوم بارشتاک این بازی رو باید ببریم. اکثر هوادارا میگفتن که آره میبریم این بازی رو دیگه حداقل میبریم. برخلاف اون چیزی که همش ما پیش بینی می‌کردیم تماشاگران تونستن بیان. عملاً استقلال مولاسانی نمیتونست از یک سوم خودش بیاد بیرون و خیلی صحنه تلخی میگفتن استقرار مولاسانی هم مس و فجر نیست. حالا خیلی ها بودن دیگه، آقای زحمتکش بود، جهانگیر عسکری بود که حالا درگیری اصلی بینشون بود. پشت خط سیامک علیزاده رو هم داریم. حالا فعلا دکترها گفتن که تو هفته فعلا دورم. میکروفونمون رو جا گذاشتیم آبی قرمز زد. تازم خریده بودیم مثلا تو یه هفته یا استادیوم آزادی آباد کرد. حالا عزادی که در حد طفل کوچیکش هم نمیشه. مثلا شب که اومدم عکس بگیرم منم مثل اول به اون ساندویچای زیر پاشون دقت نکردم. نه بی‌اعتنا نیستن، باهوشن، یعنی آره سیگنالا رو میگیرن. آقای زحمتی شکل قرار تیمداری کنن باید بیان از تکلیف حاشیه‌ها باید دور بشن. چون میگفتن که ما تصفیه کامل مربی و فلان و بازیکن اینا رو داریم. الان حکم با کمال احترام من شکست میدم. گفتی آستارا، حالا واقعا دور از انصافه که به مسئله آره اخیرم اشاره نکنیم. اول ما به طور اتفاقی یا حالا غیر منتظره جلو بیفتیم ولی بعد نهایتا مساوی میشه.